صحبت امروزی ما در جستجوی کیمیای سعادت است، ولی نه به این مفهوم که کیمیای سعادت امام غزالی را نقد میکنیم یا بالایان تفسیر میکنیم. منتها از عنوان کتاب کیمیای سعادت استفاده کردیم. سعادت یا خوشی خواسته بشر بوده در طول تاریخ، قسما هم نهادی و ذاتی است، ولی بحث که ما داریم نه نقد است و نه بازنگری، صرف یک مرور است به این خواسته های بشری که از هزاران سال در هر تمدن، در هر فرهنگ، در هر قسمت دنیا مردم خواهان سعادت و خوشی هستند. یعنی چیزیست که همه می جوین ولی کمتر میابند. بنان در اینجا اگر از عنوان استفاده کنیم سعادت آرزوست، کیمیا سر و رمز یافتن همین آرزوست. ممکن بعضی ها فکر کنند که این عبارات و عناوین به یک عصر و زمان کهنه مرتبط است. میتونم که همین اصطلاحات را به عبارات معاصر امروزی هم ترجمه کنیم. اینجا ما میتونیم که اگر کمی از انگلیسی و فارسی همزمان استفاده کنیم، اگر جستجو را به نام Neurotransmitter triggers که در بدن ماست، در مغز ماست، در نظام عصبی وجود ماست، Neurotransmitter triggers، این را اگر جستجو کنیم، یعنی نه که ما میخوایم خوشی و سعادت را میخوایم، بلکه وجود ما همان قسم ساخته شده. یعنی تمام چیزهایی که وجود ما فعالیت میکنه، همه چیزهایش در سطح ارادی واقع نیست. بعضی چیزها در سطح درونی ما صورت میگیره، چی ما خواسته باشیم چی نخواسته باشیم. بازم کیمیا را در چارچوب این تعریف امروزی میتونیم بگوییم دوپامین، که امون نیورون ترانسمیتر این دوپامین ها را به جاهای مختلف بدن میرسن و باعث خوشی میشه. و سعادت که نتیجه آن است میتونیم او را happiness as a personality trait بنامیم. این عبارات من قصداً از انگلیسی گرفتم و به کار بردم به خاطر این که بر حسب تحقیقات تازه خواستن این منبعی که من از اونجا گرفتم از کورنل یونیورسیتی است، استاد بخش روانشناسی به نام ریچارد دوپو، که اونها البته این معلومات فکر نمیکنم که تازه باشه، ولی وقتا فوقتا محققین استادان کیمیایان حتی چیزهایی که قبلا فهمیده شده، پذیرفته شده، آنها را دوباره رویش کار میکنن. پس چی به زبان ماضی باشه که زبان امام غزالی باشه؟ منظور از امام اینجا امام فقهی است. و چی هم به زبان حال باشه؟ این خواسته بشر است و یکی از متفکرین دیانت بودایی میگوید که اگر شما در حالت تشویش به سر میبرین در گذشته هستین، ولی اگر در حالت هیجان با توقع زندگی میکنین در آینده هستین. تنها در حالتی که در صلح و آرامش زندگی میکنن اون زمان است که در حال زندگی میکنن. البته حضرت مولانا هم در مورد
میگن که ماضی و مستقبلت که اونها را باند کارهای خداست، شما باید در حال باشین. پس بیاین که علاوه به این شباهت گذشته و حال از تعریف کیمیای سعادت، خود کیمیای سعادت را از نگاه لغوی تعریف کنیم. اگر از کلمات مترادف استفاده کنیم ممکن کلمه خوشی، خوشحالی، خوشبختی، رضا، قناعت اینها به نحو این مطلب افاده کنند، ولی در قاموس سعادت به معنای استراحت است، بهجت، خوبی، خوشگذرانی، سرور، شادخواری، طلب، عشرت، عیش، کامرانی، کیف، له و لعب، مسرت و غیره و غیره کلمات مترادف از این به کار برده شده. باز هم چون بعض ما بیشتر به انگلیسی فکر میکنم، کلمات مترادف انگلیسی از او میتونه باشه که amusement, bliss, cheer, delectation, disport, enjoyment, euphoria, felicity, frolic, fun, happiness, pleasure, jolliness, relish, welfare, well-being و غیره. اگر از یک نگاه دیگر ببینیم بین این عبارات به طور مثال بین خوشی و سعادت، سعادت چیزی است که ما از بیرون میجوییم. یک چیز یا یک کسی باعث سعادت ما میشود، یعنی به ما خوشی میارد از محیط و ماحول. اما آن چیزی که از درون ما را به خوشی میرسانه او خودش کلمه خوشی است. یعنی معمولا خوشی حالت است که از درون ایجاد میشه، سعادت یک حالت است که قوه محرکه از او در بیرون است. کلمات مترادف با خوشی میتونه شادی، فرحت، سرور، شعف، نشاط، خوشحالی، خرسندی، آسایش، راحت، عشرت، عیش، خرمی، خوشدلی، طرب و اینها باشه که میبینیم که کلمات با هم بسیار نزدیک هستند، بسیار مشابه هستند. ولی از او نگاهی که من گفتم، آیا این خوشی در درون ایجاد میشه یا از بیرون چیزی باعث میشه، اما دو محور سعادت و خوشی رو میتونیم که شناسایی کنیم. از نگاه معرفت شناسی یا شناخت شناسی یا چون حالا به انگلیسی هم آغاز کردم اپیستمولوژی، سعادت و خوشی باید ذاتی باشه. ذاتی به این معنا که به اصطلاح در دی ان ای ما است، در ذات ما است. ما این چنین خلق شدیم که باید خوش باشیم. یکی از نگاه ساختار بیولوژیکی است که به مسائل دوپامین و نیوروترانسمیتر به اینها اشاره کردم. اما در پهلوی این تعاملات کیمیایی که این دوپامین را یا میسازد و یا منتقل میسازد به جاهای مختلف بدن که البته چون تخصص من نیست از این بیشتر نمیگم، همین ساختار بیولوژیکی که ما از نگاه بیولوژیکی برای ایجاد خوشی خلق شدیم مطابق با او دیدگاه است که از نگاه عرفانی حضرت خداوند فرمودند که من گنج پنهانی بودم، دوست داشتم که خلق کنم. کنتو کنزا مخفیا فاحببت لکی اعرف. اینجا کلمه کلیدی احباب است، حب است، محبت است. چرا محبت با خوشی رابطه بسیار مستقیم داره. پس چون خداوند خوش داشت، محبت داشت که ما را خلق کنه و اگر این را انگیزه بپنداریم، پس همان انگیزه الهی
در ذات ما منعکس شده. چون ما اقلا بر حسب تورات و البته در قرآن هم با اشاره شده، به نحو ما به شکل یک تصویر از خداوند خلق شدیم. پس این صفات هم در ما منعکس است، یعنی همون محبت خداوندی است که در ما موجود است و هم اون خوشیه که ما مثلا در رابطه با خداوند معمولا از کلمه رضا استفاده میکنیم که اگر رضای خداوند باشد، منظور از همین است. حالا چون از رضا نام گرفتم، میتونم که در بخش‌های مختلف مذاهب مختلف هم ببینیم که کدام عبارات معمولاً به کار برده میشه. البته این عبارات به این معنا نیست که انحصاری است، یعنی تنها در یک دیانت از یک اصطلاح کار گرفته میشه و در دیانت ها و مذاهب دیگر نه، بلکه به شکل است که اکثر کلمات مترادف سعادت و خوشی در ادیان مختلف به کار برده میشه، منتها در بعضی از ادیان بعضی از این کلمات بالایش زیادتر اصرار میشه. در اسلام کلمه رضاست که در واقع فرار از خودیست، در یک عالم خدا مرکز پنداری، یعنی جایی که ما رضا و خوشی خداوند را میخواهیم، رضا و خوشی خود ما در ردیف پایین قرار میگیرد. ما معمولا میگیم من این کار را میکنم بر رضای خدا، یعنی ممکن برای خودم شخصا ممکن وسایل فرحت و خوشی را میسر نسازد، برای من ممکن مشکل باشد، ولی چون خداوند را خوش میسازد پس من حاضرم. معمولا در مسائل عبادات از این اصطلاحات کار میگیریم. به طور مثال ما در ماه رمضان گرسنگی و تشنگی را تحمل میکنیم که خوشایند نیست، باعث خوشی نمیشود، ولی به این اعتقاد هستیم که چون خداوند را راضی میسازد پس رضای خداوند و رضای خود با هم یک جا میبینیم. در دیانت بودایی زیادتر اصرار است بالای بخش قناعت که باز هم همان قناعت است که متصوفین اسلام هم بالای اصرار میکنند. قناعت بودایی در واقع نخواستن خواسته هاست و پایین آوردن توقعات است. قسمی که بودا میگوید که اگر شما از چیزهای ناراحت هستید در زندگی، ببینید که در سطح ریشه آن یک خواسته موجود است. این خواسته چی حس باشه، این چی خواسته برای داشتن خانه و منزل و هر چیزی که باشه، یک چیز رو شما میخواهید ولی چون به دست آوردن نمیتونید باعث ناراحتی تان میشه. پس دو راه موجود است، یکی این که کوشش کنید تا آن چیز را به دست بیارید و احتمالاً اگر به دست آوردن آن چیز ممکن سالها را در بر بگیره، در واقع شما سالها رنج میبرین تا در نهایت به یک مرحله برسید که احتمال خوشی ممکن برایتان میسر شد. ولی بودا میگه که خب البته اونا نمیگن که زندگی کوتاست، ولی این مطلب به نحوه ازش استنباط میشه که چون زندگی کوتاست ارزش از این نداره که شما سالها رنج بکشین و خود را غلام و برده خواسته خود بسازین و مشقت را تیر کنین برای این که اگر فردای باشه در آنجا شما به سعادت خوشی برسین. بنان راه آسانش است که خواسته هایتان را نخواسته بسازین، یعنی نخواهید، یعنی در واقع قناعت کنین برای آن چیزی که دارین. مسیحیت هم البته در پهلوی این تعریفات دیگر
به نحوی از محبت صحبت میکنه. For the love of Jesus، که در واقع یک امتزاج است از خواسته که در اسلام بالاش اصرار میشه، رضا و بودایی. در دیانت هندویی یک نوع تقسیم بندی کردن خوشی و سعادت را، که یکی خوشی و سعادت جسمی است، یکی ذهنی است و یکی هم روحی، که البته برش اصطلاحات خاص دارن که ضرورت نیست اینجا از اونها نام ببریم، ولی مطلب فقط همین است که جسمی، ذهنی و روحی. جسمیش طبعا راحت بودن تن، وجود و ایناست که لباس و یک سقف بالای سر داشته باشیم و غذایم نوش جان کرده باشیم و یعنی به نحو امرار حیات ما وقتی که تأمین میشه، اینجاست که خوشی جسمی ایجاد میشه. روحی ذهنی این است که مردم میتونن که خوشی جسمی را حاصل کنن یا شرایط و علائمش داشته باشن. مثلا شما یک شخص متمول و پولدار را میبینین، فکر میکنن که اونها باید خوش باشن، ولی از او در ذهن خود ممکن خوش نباشه، برای اینکه ممکن 5-6 میلیون دلار دارایی داشته باشه که از نگاه افراد عادی جامعه ممکن خوشبخت باشه، ولی اگر او در ذهن خود فکر میکنند که من تا 9 یا 10 میلیون دلار نداشته باشم، یعنی شرایط خوشی و مسرت من مساعد نمیشه، ایجاد نمیشه، بنان ذهنم خود را متمول احساس نمیکنه، فکر میکنه که هنوز نداره. و در بخش روحی اونجاست که شما به یک عالم دیگر میرید و عالم ماده یعنی قطعا مطرح نیست. بنابراین این معیارهایی که برای سطح جسمی و یا احتمالا هم جنسی ذهنی ما به اونها ضرورت داریم، در سطح روحی اینها هیچ مطرح نیستن و یک شخص میتونه که یک احساس کنه که با عالم معنا در ارتباط است، پیوسته است، یک چیزی را یافته که از او لذت میبره، لذت روحی. و همان کلمه مترادف فرحت که گفتیم ریشش از روح است، یعنی آدم میتونه در سطح روحی سعادت را نصیب شده باشه. مثلا ما میکوشیم که وسایل خوشی و مسرت برای خود ایجاد کنیم، آن ما را خوش میسازه. به این معنا که اگر فکر کنیم که مثلا ما سقف منزل بالای سرم است و فرض کنیم کندو یخچال هم از غذا پر است و لباس هم در تن دارم، فکر میکنم که من از نگاه جسمی خوش هستم، بخصوص این که خود را اگر مقایسه کنم با مردمی که خانه بدوش هستن، خانه ندارن، گرسنه هستن و فرض کنیم در بین جنگ ها و مصیبت های گوناگون دنیای زندگی میکنن، پس در سطح مقایسه من خود خوشبخت میدارم و این ایجاد دو نوع احساس میکنه که یکیش رشک است و یکیش حسد. ما معمولا این دوتا را از هم متمایز نمیسازیم. حسد به این معناست که یک کس رنج میبره از این که یک شخص دیگر زندگی بهتر داره یا خوش است، یعنی از خوشی دیگران این شخص خودش رنج میبره و فقط در این فکر است که باید او شخص از چیزهایی که زندگیش آرام ساخته محروم ساخته شد. فرض کنیم یک کس یک موتر یا ماشین مقبول داره، میگیره کلید از پلوش تیلش خراب میکنه
به این فایده نمیرسه، اما به اصطلاح دلش یخ میشه، چون اون کسی را که حسد می بود به او ضرر رسوند. ولی رشک این است که یک انسان میخواه که میبینه که یک کسی دیگه خوشبختی داره، خوشبختی نصیبش شده، اما نمیخواه که خوشبختی اونها کم شده، ولی میخواه که خوشبختی خودشان به سطح اونها شده. یعنی یک مثبت معیار قرار میده در خوشبختی های دیگران و میخواه خودشان به امو اندازه خوشبخت شود یا از او قدر بیشتر خوشبخت شود بدون از اینکه به اونها ضرر برسه. که ما در چارچوب حسد بیشتر زندگی میکنیم. اگر پوستکنده بگویم که ما بعضا خوش میشیم که دیگران را در رنج و عذاب ببینیم، یعنی تنها در همین عبارت ممکن بر شما پذیرفتن این مشکل باشه. به طور مثال در مشقت که بالای یک تعداد زیاد مردم که یک قسمت زیادی آنها بیگناه بودن، خاص به خاطر یک برنامه سیاسی آورده شدن در گوانتانامو بی و اونا عذاب و مشقت دیدن و خاص به خاطر ازی که خب به مسائل سیاسیش نمیریم. ما اینجا فکر میکنیم که چطور مردم متمدن دنیا حاضر شدن این را بپذیرن و بدتر از این که چطور یک تعداد از روانشناسان امریکایی حاضر شدن که در این عذاب دادن و رنج دادن این مردم سهیم شوند و ای که اونها چی نقش را ایفا میکردن باز هم مسئله جداست. خب حالا ببینیم که اگر ما این فکر کنیم که این غیر یعنی انسانی است، اقلا بگم ای که غیر اخلاقی است و اینها مسئله از جداست، اما ببینیم ما بسیاری کارهایی میکنیم که بدون از اینکه بالاش فکر کنیم ما از عذاب دیگران رنج میبریم. اینجا اگر دیگران یک قسمی تعریف کنیم، مثلا این دیگر انسان نیست، اگر فکر کنیم که حیوان است، فرض کنیم یک مرغ، یک پرنده، یک سگ. در جامعه مختلف دنیا مردم سگ جنگی میکنن، مرغ جنگی میکنن، یعنی دو مرغ یا دو سگ یا حیوانات دیگر با هم می جنگانند که اونها عذاب میکشن و مردم دورش حلقه میزنن و خوشی میکنن که سگ ما برد یا مرغ ما برد، برنده شدم اینها. که البته او این برد و باخت به اینها هیچ ارتباطی نداره. اونجا یک سگ جان میکشه، اونجا یک مرغ است، یک حیوان دیگر است. ولی ای به اصطلاح ساعتیری است. ما که ساعتیری میگیم یعنی خوشی ایجاد میکنه برای بعضی ها. یا ببینیم در اشعار ما که گپ سخن میزنیم از ناله و فریاد. اگر ناله و فریاد عاشق باشه خب فکر میکنم که کار مثبت است، ولی در واقع این هم عذاب و مشقت است. ببینیم که بالای قیس چی روزگار آمد که به لیلی رسیدن نتوانست، ولی قیس و این لیلی و مجنون و شیرین و فرهاد اینها رو اگر یک طرف بگذاریم، ببینیم ما با پرندگان چی میکنیم. ناله بلبل ما به نظر مثبت میبینیم. یک پرنده رو میگیریم، از یک باغ و جنگل اسیر میکنیم، در یک قفس میگذاریم و این پرنده بیچاره را که ممکن برای جفتش، ممکن برای جوجه هایش، ممکن برای محیط آزاد، ممکن برای آزاد زیستن مثل هر حیوان دیگر اینجا رنج میکشه و ما چقدر لذت میبریم که این بلبل چی خواندن میکنه، چی صدایی داره. در واقع بازم رنج بردن اونها باعث خوشی ما میشه. پس ما اسارت
بر خود بد میبینیم. اگر این را مقایسه کنیم با مسئله گوانتانامو که قبلا اشاره کردیم، فرق چیست؟ اونجا هم یک تعداد مردم که آزاد زیست میکردن در یک جای، قسمت اکثرش طبعا یک تعداد اونها، ممکن یک تعداد محدود اونها جرمهای سیاسی داشتن و این جرمهای سیاسی هم میتونه که نسبی باشه. فرض کنیم از یک افغان چی توقع داره جز که برای خاک خود بجنگد؟ ای که این جنگیدن با امریکایی ها مقابل میشه، این مسئله جداست. به زعم خود او کس ممکن کاری بد نمیکرد. باز هم علاوه به این داستان قفس پرنده ها که گفتیم، پس باغ وحش چی است؟ بازم حیوانات اسیر گرفتیم، از محیطشان دور بردیم، از افریقا، آسیا، از جاهای دور آوردیم در جایی که ما بریم اونها رو ببینیم. دیدن اونها در اسارت باعث خوشی ما میشه. تفریح هست. تفریح از فرحت هست. فرحت از روح هست. ما نحوی اقلا در سطح لغوی فکر میکنیم که روح ما آرام میشه. این که روح اون حیوان نارام شده قطعا با ما مطرح نیست. خب اگر عزیز زیادتر بریم، مسئله شکار چی است؟ کشتن یک حیوان است برای که از کشتن اونها ما لذت ببریم. در قرون وسطا، زمانی که جامعه اسلامی در سطح بالای تمدن بودن، پادشاهان ما همیشه به شکار می رفتن. کاری بود که البته در توان مردم عادی نبود. یک ورزش شاهانه بود. ورزش چی؟ هیچ ورزشی نبود جز اینکه می رفتن حیوانات را می کشتن و بعدا اگر می کشتن به خاطر غذا ممکن یک مسئله بود، اما اکثرا به خاطر غذا هم نبود. شیر و پلنگ و گور و اینها را که بهرام گور داستان های شنیدن همه شنیدیم. پس در واقع چی است؟ اونها را می کشتیم تا ما لذت ببریم. خب تمدن اسلامی رو به زوال گذاشت و اروپایی ها به نحو به تقلید آمدن. اینها گفتن پس چون پادشاهان افغانستان و ایران و فرض کنیم هند و آسیای میانه و اونها شکار میکردن، شکار یک ورزش شاهانه است، پس ما هم شکار میکنیم. به طور مثال انگلیس ها یک تعداد زیاد سگ ها را جمع میکردن و میرفتن به شکار روبا و ای که این سگ ها بالای تعداد زیادشان بالای یک روبای بیچاره حمله میکردن و میدریدن و میکشتن. تفریح بود برای ما، سفر بود. حالا که از سگ نام گرفتم بد نیست که وقتا فوقتا من در حاشیه به مسائل سیاسی ها اشاره میکنم. ببینیم زمانی که اروپایی ها آمدن به امریکا و آمدنشان در امریکا به خاطر این بود که تا جایی که به ملکه ایزابل اسپانیا مربوط بود، دیگه چیز مهم نبود جز این که مردم دنیا چون مسیحی کاتولیک نیستن، اینها در عذاب و در دوزخ و در این مسائل بر چیز ممکن در عذاب ابدی قرار بگیرن. برای این که اینها را از او عذاب نجات بدن، باید اینها به اصطلاح اینها سیو شدن. سیویور که کلمه سینیور و سیویور یا سیویور از اونجاست. ولی در عین وقت نمیخواستن که وقتی می آمدن به امریکا، یک تعدادشان نمیخواستن که خون بریزن، اما میخواستن که مردم کاتولیک مذهب شوند. یکی از راههایی که به اصطلاح این عمل انجام شود که یا اینها مسیحی شوند و یا اگر مسیحی نشوند از بین بروند و طوری از بین بروند که خون اینها نریزه. اینها را صحنه بسیار کری از برکان توصیف میکنه. اینها را به درختها بسته میکردن، زیرش آتش برد میدادن که بسوزن
چون اون وقت باز مسئولیت خونریزی اونها به گردن اینها نبود. بعدش یکی از کانکیستادورها یا قهرمانای بزرگ اسپانوی به نام بالبوآ که در همین کالیفرنیای جنوبی میبینیم بسیاری جاها به نام اونا شده. این بالبوآ از یک ابتکار دیگر کار گرفت. این امو عساکری که در اختیار داشت اونها را فهماندن که اینها 100 تربیه کنن و هر عسکر از این قشون بالبوآ 20 سگ داشت. وقتی که به قریه می رفتن و این مردم بومی امریکا را دعوت می کردن به مسیحیت و اونها نمی پذیرفتن، سگ ها را به جان اینها اعلام می دادن که بکشن. باز هم که خونش به دست اینها نمیشه ولی از بین برده شد. اگه او عجیب به نظر ما می بینیم در دهه 1960 در همه ایالات متحده امریکا ما دیدیم که پلیس ها در جنوب، البته جنوب سیاسی منظورم است، باز هم سگ ها را در جان سیاه‌پوستا حواله می کردن که اونها را تهدید کنن یا باعث رنج اونها بشن. چون بعض مآثر سعادت است میبینیم باز هم در بسیاری موارد ما از زندگی زمان لذت میبریم که دیگرها را از خوشی و لذت محروم کرده باشیم. و طبعا دیانت ها در اینجا نقش دارند. یکی از نقش های دیانتی است که ما به نحو خود را آنقدر اگر دیگران را رنج دادن نمی‌کنیم، خود ما باید رنج ببریم که باز فکر میکنیم که رنج بردن ما، عذاب بردن ما باعث رضای خداوند میشه. و مثال عمده‌اش کلمه قربانی است. حضرت ابراهیم چی کرد؟ یعنی گوشه جگر خود و اولاد خود میخواست که قربانی کنه، بکشه تا خدا راضی شد. خب از مسائل از نگاه اعتقادی اونجا نمیریم، ولی از این نگاه میدیم که این شخص حاضر بود که خودش آنقدر رنج ببره، خودش چون اولاد خودم میکشت و طبعا اولاد خودم در رنج و عذاب قرار بدهد که باعث از بین رفتن زندگی شد. همه به خاطر رضای خدا. به خاطر چی؟ به خاطر قربانی. قربانی چی معنا داره؟ ریشهش از قرب است، نزدیک شدن به خدا. یعنی ما حتی در دیانت‌های مختلف هم یکی از راه‌هایی که خواستیم به خداوند نزدیک شویم همین رنج و عذاب بالای خود تحمیل می‌کردیم، بالای دیگران هم تحمیل می‌کردیم. و در دیانت‌های مختلف فرض کنیم در مصری‌ها هر سال برای دریای نیل 7 عروس باکره زیبا و مقبول ملبس با بهترین لباس‌ها و زیورات و اینها هر سال در دریای نیل می‌انداختن برای اینکه قربانی کنند، برای که نزدیک شوند. دریای نیل به نحو حیات بخش بود برای اینها، نقش خداوند ایفا می‌کرد. و در دیانت‌های مختلف مسئله قربانی مطرح است. پس این کشتن‌ها هست. خب برای چی؟ برای اینکه خیر و ثواب نصیب ما شود. خیر چیست؟ خوبی. کشتن چیست؟ زشتی. ببینیم که در یک معادله خوب و زشت پهلوی هم قرار میگیره. میخوایم کار خوب انجام بدیم و برای آورده ساختن این خواسته خیر خود به زشتی های متوسل میشیم که حتی حیات مردم هم مطرح نیست. نه حیات خود ما مطرح است و امروز میبینیم که انتحاری های که در افغانستان است، انتحاری هایی که در
سریلانکا بود، در تبت، در ویتنام، در بسیاری جاها. آنها که به دیانت و مذهب از یک نگاه میبینن، پس اینجاست که قربانی جایز است. ما حالا میبینیم که اقلا باز این قسمت نقد است، قربانی هایی که در حج در عربستان سعودی انجام میپذیره، با حیوانات چقدر به بیرحمی چی میکنه، چون محض کشتن مطرح است. و عبادت که من به اعتقاد ندارم شخصا و نمیخوام هرگز انجام بدم، قربانی است. نمیتونم که بپذیرم. فکر میکنم که راه های زیاد دیگری است که من خوبی های کرده بتونم که بدون از اینکه حیات یک کسره یا یک حیوان، یک پرنده را بگیرم. یک از نوشته های به نام شیشه و سنگ، دوستایی که فرصت خواندن میشه داشته، در اونجا من قربانی را قبول دارم، اما اونجا قربانی برای من کشتن نفس است. و البته تعبیر و تفاسیری که ما در متن یک داستان اونجا آوردیم و دوستان میتونن که اگر میخوان برشون فرستاده میتونن. من به قربانی اعتقاد دارم، اما قربانی نفس خودم است، نه کشتن یک حیوان. به هر صورت بس برای که از بس دورتر نریم، میبینیم در بخش عرفانی که با خوشی و سعادت ما چی ارتباطی را برقرار ساختیم. از حضرت مولانا است: مرا عهد است با شادی که شادی آن من باشد، مرا قول است با جانان که جانان جان من باشد. به خط خویشتن فرمان به دستم داد آن سلطان، که تا تخت است و تا بخت است او سلطان من باشد. مصرع اول: مرا عهد است با شادی. ببینیم که تقریبا شادی و فرحت و خوشی را با کلمه خداوند که منظور سلطان است تقریبا مترادف به کار میبرد. اما قسمی که گفتم بسیاری از عرفای ما قناعت از زیادتر بالش اصرار میکنند. از جمله حضرت سنایی است که میفرمایند بر سر کوی قناعت حجره باید گرفت، نیم نان میرسد تا نیم جان در تن است. ولی یک مسئله دیگری که معمولا بازم به زعم بنده ما درست نفهمیدیم از عرفان اسلامی این است که تفاوت میان درد و عذاب و مشقت تشخیص نکردیم. عذاب و مشقت جداست، ولی درد یک خواسته است، خواسته درونی است که ما را به یک سوی میکشاند. یک احساس، یک تشنگی است برای دیدار یک کس، برای حضور یک کس که او چیز مثبت است. ولی چون کلمه درد و غم و رنج و اینها را ما معمولا این کلمات مترادف به کار میبریم، این تفاوت از نظر بسیاری ها غیر حاضر است. به این معنا که بسیاری ها عبارات یا اشعار عرفای ما را که میخونند میگویند یا فکر میکنند که پس درد و عذاب و غم کار خوب است، ثواب داره، باید به اصطلاح فارسی دری ما افغان ها باید غم درون باشیم، که چنین نیست. شعر است از حضرت مولانا: من درد تو را دست آسان ندهم، به دلبر نکنم ز دوست تا جان ندهم، از دوست به یادگار دردی دارم، کان درد به 100,000 درمان ندهم. این درد
او درد عذاب و مشقت نیست، چی بالای دیگران تحمیل کنیم چی بالای خود. ولی این اصطلاح انگلیسیش میتونیم که yearning یا longing، یعنی درد فراق از کلمه فرق گرفته شده. فرقی یک جدایی است. وقتی که شما خود با یک کس دیگر که اغلبا حضرت خداوند باشه در سطح عشق الهی با خداوند خود را یک جا احساس میکنین، ولی بعدا جدایی از خدا حس میکنین، اینجاست که در فراق خدا هستین. در سطح عشق مجازی میتونه که با یک شخص، با یک کسی که در اونها باز هم زیبایی های خداوند فراموش کرده، او یک نماد از زیبایی های خداوند است و شما عاشق از اون شخص شدین، اگر با او خدا یک احساس میکنین و شرایط ایجاد شود که شما از او فاصله بگیرین یا فرق ببینین یا فرق ایجاد شود، اینجاست که این فرق را فراق میگه. فراق یعنی که شما جایی که هستین این جدایی از اونها شما را رنج میده، میخواین با اونها باشین، این مثبت است. ولی اگر درد و غم از نگاه روانی، چون آقای دکتر قبلا مطمئن هستم روی از این موضوع صحبت کرده، اگر این را در سطح روش فکر کنیم که آدم در زیر میگیره، تفاوت بین غم و خوشی در این است که غم ما را زیر میگیره و خوشی ما را بلند میبره. اصطلاح انگلیسیش depress یعنی فشار دادن، فشردن چیز پایان. excitement از کلمه x یعنی بیرون آمدن، مثلا exit freeway excitement. پس یا ما در خوشی از خود بیرون میاییم، یک فرحت در ما ایجاد میشه، این شکل مثبتش است. مثلا اگر با شنیدن هر خبر خوش ما صدای خود بلند میکنیم، به همه دوستا میگیم که یک کار خوب صورت گرفت، ولی اگر یک مسئله غم انگیز باشه ما خود زیر فشار احساس میکنیم. مسئله دیگر در قسمت چی است؟ همین خوشی، آیا این خوشی یک نیاز است یا نه؟ اگر خوشی ذاتی باشد، در ذات ما چیزی که از خود داریم ضرورتی نیست که او را بخواهیم، پس این نیاز نیست از اون نگاه، چون از آن ماست، از خود ماست. ولی اگر کسی ما را از اون محروم می سازد، اینجاست که مشکل ایجاد میشه. باز در اونجا خوشی یک نیاز میشه. خب یکی راه دیانت بودایی است که سر خواهشات خود، البته از خواهشات خود چشم بپوشیم، یک مسئله است. ولی راه دیگرش است که ما خوشی ها را بپذیریم. به طور مثال بهترین خوشی یا خوشی در بالاترین سطح تجربه های زندگی که برای ما ایجاد میشه، خوشی ارضای جنسی است. چون در اون سطح است که انسان مخلوق به نحو خالق میشه، یعنی خلق میکنه، زندگی و حیات خلق میکنه. طبعا ما در سطح غریزه این تجربه را حس میکنیم و از این خوشی باید لذت ببریم. ولی ارزش های اجتماعی ما چطور است؟ این خوشی ها آنقدر کوبیده میشه، آنقدر و عیب و ده ها صفت منفی معادل شناخته میشه که مردم بالای این مسائل قطعا صحبت نمیکنن. بنان امو یک نحوه قسمی که قبلا گفتم رنج بردن و عذاب بردن به سطح میرسه که خود عذاب بردن بر ما عبادت میشه و ما میبینیم که در سطح
در طول تاریخ مثلا مسیحیان کسی که زیادتر باید رنج و عذاب میکشید کسی بود که به طور مثال راهبان مسیحی ازدواج نمی کنن که یکی از دلیلش بود که به اوج ارضای جنسی هرگز نرسن، از خود محروم بسازن. خب از اینکه از ملک و دارایی و اینها خود محروم بسازن این جداست، ولی این محرومیت ها مروج شد. برای یک تعداد دیگر این هم کافی نبود. اینها باید در یک فصل خاص سال که فکر میکنم نزدیک به همین روزهای کریسمس باشن، اینها مراسمی داشتن که به اساس چیزی که تاریخ اینها میگوید که حضرت عیسی را رومن ها میبردن و به صلیب میکشیدن. این مراسم اینها به نحوه چی میکنن؟ به نمایش میگذارن و مردمی هستند که درها را میرن و خود را زنجیر میزنن و خود را دهها عذاب و درد مواجه میشن در محضر عام، به خاطر از اینکه برندگان نشان بدهند که اینها چقدر با دیانت هستند که قدر عذاب رنج عذاب تحمل میکنن. و به نحوه در دوره صفویه همین رسوم مسیحیت به اسلام آمد و ما مسائل داریم، رواج های داریم که مسلمان ها هم همین کارا میکنن. در افغانستان که شیعه های افغانستان در اقلیت بودن، معمولا در تکه خانه ها و جاهای مخصوص در روزهای خاص، مخصوصا در روز عاشورا اینها زنجیر زنی بود، محدود بود، ولی در همون جاهای مخصوص بود. حالا که داد از آزادی های مدنی و آزادی های فردی و این هاست، در کابل جاده ها را بسته می کنن و یک نفر و دو نفر نه، به صدها نفر و احتمالاً که تعداد زنجیر زنایی که حالا در کابل است ممکن از ایران بیشتر باشه، در حالی که تناسب نفوس برعکس هم است. به هر صورت این هم میتونه یک مثال از این باشه. شاید از ایران میرن، حتما از اونجا گرفتن. اما چیزهای دیگر که اینها البته در یک سطح مبالغه آمیز صورت میگیره و مردم متوجه اینها میشن، ولی ما میبینیم در سطح پایین‌تر زندگی یک نوع کوشش است که خوشی و مسرت، تبسم و خوشرویی به نحو معادل بیدینی شناخته شدن در یک جامعه مذهبی که میگویند ما از امت پیام آور هستیم، حضرت رسول اکرم، که جز تبسم با دیگران دیگر مراوده‌ای نداشت. او که با تبسم بود ما را از تبسم و خنده منع میکنه. چیزهایی که باعث فرحت و خوشی میشه بریم. دو شب پیش شب یلدا بود، شب است که شب خوشی باید باشه، چون نور زایده میشه، روشنی زیاد میشه و خب به مسائل تاریخی و مذهبیش نمیره، اما یک رسم است برای خوشی. اما در بسیاری از کشورها حرام است. نوروز حرام است. خندیدن اگر حرام نیست از حرام کم هم نیست. ساز حرام است، سرودن حرام است، رقص حرام است. پس ببینیم که همه این چیزهایی که انسان را طبیعتاً و ذاتاً خوش می‌سازد چرا حرام شد؟ این تحریمات آنقدر زیاد میشه که ما هیچ کار را کردن نمیتونیم، چون مرتکب گناه میشیم. مرتکب گناه میشیم به خاطر طبیعی بودن، خندیدن،
دیانته که در او ما اعتقاد بیداریم که ما ذاتاً باید خوش و خرسند باشیم. این دیانته که ما پیام‌آور داشتیم که میخندید و بازی میکرد، با نواسه های خود بازی میکرد، نوه های خود که شما به اصطلاح شما حتی با حضرت عایشه به مسابقه دوش پرداخت. طبعا یک مرد خوشخلق و خوش صحبت بود، یعنی خوش بود، علی رغم از اینکه در زندگیش چقدر تراژدی های بود، بازم مرد خوش بود. ما را میگن که شما امت اونها اگر میخواین باشین، شما باید بگیرین و بسوزین و رنج و عذاب مشقت قبول. در شرایط فعلی زندگی ما چطور است؟ انسان های قرن 21 اکثر کشورهای دنیا افتخار به میکنن که چقدر تمول و دارایی دارن و معیار از این تولیدات فی نفر در کشور است، GDP Gross Domestic Products. اما یک کشور دنیاست که اونها به GDP Gross Domestic Production اعتقاد ندارن، اونها به Gross Domestic Happiness اعتقاد دارن. این سیاست و پالیسی رسمی یک کشور است، کشور بوتان، که پادشاه این کشور اعلان کرد و این را جزء قانون اساسی کشور ساخت که اینها باید بکوشند که خوش باشند. ما اگر معیار امروزی را قرار بدیم، یعنی وضع امروزی را در دنیا، میبینیم که کشورهایی که در آنها همین معیار خوشی بلند است، خوشترین کشور دنیا دنمارک است، نروژ، سویدن، کشورهای صلح طلب است، نیوزیلند. پس اینها چرا خوش نباشند؟ در دنمارک مالیات سالیانه برای اشخاص 47% است. پس فکر کنید که نصف پول و دارایی خود به شکل تکس و مالیات به حکومت میدهند. نصف دارایی 47%، ولی خوشترین مردم دنیا هستند. حالا در امریکا شهرکاری های را که رئیس جمهور فعلی سال گذشته کرد این بود که مالیات و تکس بسیار بلند باید پایین بیاد، چرا ما باید خوش باشیم، حالا که چنین نیست. پس طبعا این را همه شنیدیم که پول و ثروت آدم خوش و با سعادت نمی‌سازه. ای که آرامی در زندگی است کسی است یا نه. ما همچنان میبینیم که از نگاه تاریخی زمانی که اروپا بعد از کشف امریکا و بعد از سرازیر شدن غذاهای مختلف، وضع زندگیشان چنین شد که مریضی هایی که به صدها هزار مردم هر سال در زمستان از بین می برد، این مشکل رفع شد، زندگی مردم کمی بهتر شد. پس او عصر را که به نام عصر تنویر The Age of Enlightenment یاد میکنن، در اونجا به چیزی که اینها میبالیدن داشتن دارایی بهتر، چون تسهیلات زندگی بهتر، یا به عبارت یا به اون تعبیر مذهب هندو، یعنی سعادت جسمی را ایجاد میکردن. فلاسفه زیادی در این مورد نوشتن، ولی بعضی از این کتب فلسفی که به امریکا آمدن، از جمله اونها یکی نوشته جان لاک است، فیلسوف انگلیس، که اونها گفتن که نوشتن که معیار خوشبختی در است که ما زندگی داشته باشیم، آزادی داشته باشیم و ثروت‌های ما تضمین شده بدن. یعنی بالای ثروت ما کس حق
نداشته باشه که تجاوز کنه. Life, liberty and the ownership of property. نقل قول از جان لاک است. در پهلوی از جورج مادیسون، یک از متفکرین امریکایی، تقریبا عین عبارات تکرار کردن. پس کوشش بالایی بود که حقوق مدنی ما باید شامل باشه که یکی زنده باشیم، آزاد باشیم و پول داشته باشیم. وقتی که مردم امریکا، البته 13 مستعمره اولی که برای آزادی میخواستن اقدام کنن از انگلیس ها، یکی از متفکرین اینها توماس جفرسون است که اونها گرفتن همین نوشته جان لاک تغییر دادن. گفتن که در اعلامیه آزادی امریکا نوشته است که life, liberty and the pursuit of happiness. این مسئله خوشی را اونا مطرح کردن که طبعا از طرف کانگرس وقت کانتیننتال کانگرس که اشتباه نشه پذیرفته شد. اما من فکر میکنم کمتر مردم متوجه ای اصل سیام بودن. life درست، liberty سی، اما the pursuit of happiness تا حالا ما بر راز این مسئله نفهمیدیم در امریکا که چه قسمی خود را خوش و مسرور بسازیم. اینجاست که ما میریم به یک جمع بندی که پس ما که از نگاه اعتقادهای ما بعضا بسیاری مسائل یا میپذیریم یا نمیپذیریم، ولی باید اقلا در اصول قبول کنیم قربانی هست و یا به تعبیر عام که باید حیوان رو بکشن یا اقلا به تعبیر بنده که باید نفس خودم بکشیم. و هر صورت یعنی کشتن در اون مطرح است، رنج بردن در این مطرح است. ریاضت خودش چی بود از ابو سید ابوالخیر که برای 40 روز خود را از پا در یک چای آویخت. و بسیاری از این ریاضت ها که باعث مشقت یا از خود ما و در بعض موارد از انسان های دیگر، از حیوانات دیگر، از پرنده های دیگر میشه. آیا بجا است یا نه؟ ما اینجا به دو مسئله برمیخوریم. یکی که در سطح اجتماع وقتی که ما خوشی و مسرت و سعادت مطرح میکنیم، منظور ما تمام جامعه است، تمام دنیاست یا کشورهای مختلف، یا در سطح فردی. فکر میکنم مجله تایمز چند سال پیشه که یک کاپیش دارم، در اونجا همین مسئله pursuit of happiness در پشتی مجله است و در اونجا یک سروی های مختلف است. یکیشون از کشورهای مختلف است که در کدام کشورهای دنیا مردم خوش هستند. چیزی که برای من حیث یک افغان دلچسب بودی که در افغانستان با وجودی که تقریبا 40 سال در اونجا جنگ و خونریزی و تهاجمات همه اینها است و بیشتر از 2 میلیون افغان کشته شدند. تعداد معلولین و اینها هیچ احصایی نداریم. اونجا گفته شده که طبق این احصایه 75% مردم افغانستان گفتن که ما خوش هستیم. مثلا ممکن شکایت داشته از حکومت، ممکن ناراضی بود از شرایط، از هر چیز دیگر ناراضی بودن، اما وقتی که به خودشان راجع شده از اینا گفتن که از هر 4 نفر 3 نفر گفتن که ما بسیار خوش هستیم. حالا خب اینجاست که ارقام و احصای بسیار مشابه از کشورهای دیگر دنیا هم است که وقتی که به خوشی خود میرسن ما اکثرا نسبتاً راضیستیم، یعنی میپذیریم چیزها را. و این به یک مسئله دیگر برمیخوره که او ممکن در فرصت مناسب دیگر روی از او صحبت کنیم.
از نگاه روانشناسی به نام the willful blindness. ما یک چیز را فهمیده نادیده میگیریم. مثلا مردم افغانستان چون مثال دادم، اگر بچه ها اطراف خود ببینن اندازه فساد اداری در حکومت، اندازه عدم استقرار سیاسی، این اساکر کشورهای مختلف که این طرف میرن، این که حکومت چقدر به مشکلات مردم رسیده نمیتونه، تمام این چیزها هست، اما اینها را دیده نادیده میگیره. اگر چنین نشود اینها خوش بوده نمیتونه. پس ضرورتی که ما داریم در زندگی خودی است که بازم مسئله ذاتی بودن خوشی است. ما اگر خوش نباشیم میمیریم. پس به نحو وجود ما، چی از نگاه کیمیایی که قبلا به اشاره کردم chemical makeup of the brain، چی از نگاه بیولوژیکی، چی از نگاه روانی، به یک نحو ما به خود اجازه میدیم که در بین شدیدترین غمهای خود فرصت خندیدن داشته باشیم، فرصت خوش بودن داشته باشیم. فکر میکنم اینجاست که ما پس به DNA ذاتی خود برمیگردیم که ما ذاتاً باید خوش باشیم و این که این ناخوشی ها را مردم به چی نام ها، چی به نام سیاست، چی به نام مذهب و اینا بالای ما تحمیل میکنن. باید اینجاست که ما هر چیز حلال بدانیم جز آن که از او عمل ضرر به دیگران برسد. از نگاه اقلیم، در اقلیم گرم مردم خوش می باشند. در اروپا مردم ایتالیا، اسپانیا می خندن، می رقصن، خوش هستند. در دنیا رنه، حتی یونان که با اقتصاد خراب و اینا، اونها خوش هستند. شما میرین به نروژ و سویدن، میبینید چهرها یکی دراز میشه و تبسم دیده نمیتونن در چهرهای مردم. فکر میکنن که بسیار سرد میشه. یعنی این سردی را که ما در اقلیم میبینیم، این سردی در چهرهای مردم منعکس میشه. میبینیم در اندونزیا، فرض کن امریکای مرکزی، جایی که اقلیم گرم است مردم خوش میباشن و از نگاه دیگر میبینیم که در اقلیمی که سرد است مردم با افسردگی های موسمی بسیار شدید مواجه میشن. در شهرهای فرض کن سیاتل و ونکوور و منیسوتا و جاها برای بسیاری از مریض هایی که در سن بلند هستند دکتران تجویز میکنن که اینا باید برن به محیط گرمتر. اقلیم هم تاثیر داره، ولی این امو سعادت است که محیط باعثش میشه. اما از درون مثلا یک جامعه مرفه جامعه امریکاست، اما چقدر مردم امریکا میفهمند که روزانه هر روز 22 نفر از اساکر امریکایی که از جنگ ها برگشتن به خودکشی اقدام میکنن و طبعا از خاطر مسائل سیاسی این پوشیده میمونه. خب اصل در نشرات و دینها هست، اما نه نشرات روزمره. ما اگر به طور مثال ببینیم، چون از آفتاب صحبت کردیم، ما در لس آنجلس یک خیابان داریم به نام خیابان سانست بولوارد، آفتاب. پس شما ببینید این سانست بولوارد پیش از که قسمت شرقی از او به نام سزار چاوز نامش تغییر بدن، این همه یک سانست بولوارد بود. اگر شما در روزهای شنبه، یک شنبه داخل هفته به طرف شرق از خود مرکز لس آنجلس به این سانست بولوارد می رفتین، همه جا می دیدن این مردم هایی که از نژاد لاتین مکسیکویی ها هستن در هر گوشه و کنار یک خانه و یک کلبه بیچارگی که داشتن، اما همه برآمدن. فرض کن رقص است، موسیقی است، یک باربیکیوس و کباب، ساعتشان تیر از اینقدر خوش هستن. اما مردم بیگانه را از کوچه دعوت میکنن بیان با ما بخورن، با ما برقصن.
این طرف شرق چی است؟ سانست بولوارد است و در یک گوشه اینجا اونجا باز کلیساهای هم دیده میشه. اما اگر از مرکز لس آنجلس به طرف غرب می آمدین، این سانست بولوارد به کجا می انجامد؟ هالیوود و بیورلی هیلز و برنت‌وود و با این مناطق. اینجا که می آمدین در گوشه های چهارراهی های عمده سانست بولوارد کلیساها نبود، تعمیرهای انشورنس کمپانی، بانک ها و آسمان خراشای بلند است. اما مردم هم که میبینیم کسی را نمیبینیم که اینجا مردم مردن یا زنده. و مسئله دیگری که تعداد خودکشی های انتحارهایی که در بیورلی هیلز است، در برنت‌وود است، در هیچ جا هست، چندین برابر خودکشی هایست در شرق لس آنجلس است. بازم همون مسئله بوتان و مسئله چیزی که تاماس جفرسون نوشتن. معیار چیست؟ تا زمانی که ما نفهمیدیم و نشناختیم که چه چیز به ما خوشی و مسرت میاره که مردم معمولا فکر میکنن پول و دارایی و هستی و خانه و این هاست، به جایی نمیرسیم. و امو شعری از حضرت سعدیس فکر میکنم که آن شنیدستی که در اقصای غور بار سالار بیفتاد از ستور، گفت چشم تنگ دنیا دوست را یا قناعت پر کند یا خاک گور. ما چون در دنیا دوستی و دنیا داری اقدر فرو رفتیم، فکر کردیم که همین باعث خوشی میشه که نمیشه. خب این که حضرت سعدی 800 سال قبل به ما را گفته، این چیزی نیست که سر از دیده فلسفه دیگه دنیا اونا فراموش کرده باشه. یکی از خود بوداست: There is no path to happiness. Happiness is the path. معنایش روشن است. برتراند راسل، فیلسوف انگلیس. Of forms of caution. Caution in love is perhaps the most fatal to true happiness. دلخوردگی های داریم و خرابترین یا بدترین دلخوردگی آن است که ما را در سطح عشق ما را از خوشی دور نگه می داره. یعنی ای که وقتی که مسئله به عشق می رسد باید سوال مطرح نشود. نیچه: Happiness is the feeling that power increases, that resistance is being overcome. بازم با مسئله قدرتی را مطرح می شود. سقراط: The secret of happiness is not found in seeking more, but in developing the capacity to enjoy less. از قناعت صحبت میکنیم. میبینیم مطالب همه گفته شد در لفافه ادبیات خود ما، اما اینجا میبینیم که این احساس را که فرض کنیم عرفا و فضلای ما داشتن منحصر به اینها نیست، یک در سطح جهان بینی مطرح بوده در طول تاریخ. افلاطون: The man who makes everything that leads to happiness depends upon himself, not upon other men, and has adapted the very best plan for living happy. ما معمولا خوشی را در دیگران میجوییم یا از دیگران توقع داریم. افلاطون میگه نه، خوشی در درون خودت است. بازم شباهت با دیدگاه بودایی داره. ارسطو: Happiness depends upon ourselves. تقریبا چون استاد شاگرد بودن تکرار آمده. John Stuart Mill: I have learned to seek my happiness by limiting my desires rather than in attempting to satisfy them. بودا: ببینید چقدر جهان شمول است اینها. Confucius: به چین میریم. The more man meditates upon good thoughts, the better will be his world and the world at large. Meditation، درون خود با فکر خود. سنکا، فیلسوف اسپانویس از
قرن 4 قبل المیلاد. The greatest blessings of mankind are within us and within our reach. A wise man is content with his lot, whatever it may be, without wishing for what he has not. بازم از سعادت به طرف خوشی. خب مثال های دیگر هم هست، منتها است که خوشی نه تنها که ذاتی است بلکه جهانی است و منحصر به هیچ فرهنگی نیست. امام غزالی هست که قبل از مولانا زندگی می‌کرده و آیا مولانا از اون هم ایده میگیره در عرفان یا هم عصر هستن؟ من این رو نتونستم. نه، غزالی قبل از مولاناست. غزالی از متکلمین بود، یعنی از تحلیل قرآن زیادتر کار میکرد و از یکی از بلندپایه‌ترین متفکرین عالم اسلام است، ولی در قسمت زیادی از زندگی، در بخش‌های اول زندگی خود با عرفان و تصوف کاری نداشت. از اونجاست که بله ابو حامد احمد بود اما حامد نبود. بنان وقتی که به یک مقطع خاص میرسه و میفهمه که در اشتباه است، پس میره عرفان هم میاموزه، هم ریاضت میکنه و به این دنیا هم داخل میشه و این کیمیای سعادت البته یک طبقه بندی خاصی در قسمتی که نفس ما چه قسمی کار میکنه و چی هویت‌های، چی ریشه‌های شخصیتی از انسان و از حیوانات دیگر در ما دیده میشه که میتونه و یک صحبت دور به دراز دیگر باشه. من تنها از عنوان کتابش استفاده کردم، نه از محتوایش، که بازم انصاف نیست که در سعادت از کسی که با ما میخواست سعادت بیاموزه نقل قول کمتر داشتم. مراسمی که انسان ها به خودشون زجر میدن و فکر کنن به این ترتیب پاک میشن و به خدا نزدیک میشن، میدونم که صفویه باعث آوردن این مراسم و این تشکیلات و اینا در ماه محرم. فقط سوال من این هست که آیا قبل از اقدام سلسله صفویه در ایران هیچ گونه یادآوری، چون میدونم قبل از ایران هم شیعه بوده، یعنی ایران بناگذار شیعه گری نبوده در دنیا، در جهان اسلام منظورم، و شیعه بوده در همون جهان عرب. آیا اونها هم یک چنین برنامه‌هایی داشتن همراه با یادآوری جنگ امام حسین و اون رنج‌ها و مشقت‌هایی که ایشون کشید و خانواده‌اش؟ اینجا ما اگر از مسئله دیانت رو تعریف کنیم که یکی اگر اصطلاح انگلیسی کنیم organized religion، دیانت شیعی شکل organized religion نداشت. شیعی شما بهتر میفهمید که از شیعه علی گرفته شده، یعنی شیعه ها نه تنها که بودن بلکه در مقام بسیار بلند بودن، هم از نگاه تفکر و اندیشه، هم از نگاهی که تفاسیر فقهی و اینها داشتن. شیعه کاملا مطرح بود. تنها مخاصمتی که با شیعه صورت گرفت در سطح سیاست بود، ادعا بالای خلافت و امامت و این مسائل که اموی ها گرفتن و عباسی ها و اینا بود، این بخش سیاسیش بود. چیزی که در دوران صفویه صورت گرفت این بود که این بخش سیاسی را طور مطرح ساختن که برایش اون شیعه بودن اعتقادی و اندیشوی را جز مذهب تشکیل یافته یا organized religion ساختن، یعنی رسمی ساختن. در کشورهای اسلامی مذاهب رسمیت نداشت، حتی فقه رسمیت نداشت. در هر کشور فقهایی که فتاوی مکتب‌های
فقهی اونها معتبر بود، مردم قبول میکردن، اما نه که رسمی باشه. یک مشکل دیگه که ایجاد شد پیش از دوران صفویه، آمدن سلجوق ها بود به آسیای میانه، که وقتی به مرور زمان سلجوقی ها مسلمان شدن، از مردم خواستن که خب حالا که ما مسلمان شدیم باید با ما طوری برخورد کنین که در کشورهای دیگر بزینت اونها باشه. او این بود که اولی که سلجوق ها زمانی که مسلمان نبودن، مردم در با یک مضیقه مواجه بودن که نمیفهمیدن که به طور مثال خطبه روز جمعه را به نام کدام خلیفه بخونن، چون خلیفه مطرح نبود. بنان اصطلاح سلطان را به کار بردن. سلطان کسی که مسلط باشه، نه که ضرورتا خلیفه باشه، نه که ضرورتا مسلمان باشه، چون اینها مسلمان نبودن. پس اول مسئله سلطان بودن یا سلطنت مطرح شد. بعد از آن که اینها مسلمان شدن گفتن که پس ما باید مذهب رسمی داشته باشیم، که رسمی بودنش باز هم برای اکثرت مسلمان های دنیا هیچ مطرح نبود، چون مذهب مسئله شخصی بود. اما سلجوقی ها ادعا داشت که باید داشته باشن، چون اکثر اینها در قسمت های افغانستان مسلمان شده بودن و در اونجا مذهب حنفی، فقه حنفی رایج بود زیادتر. پس اینها فقه حنفی را رسمی قرار دادن. وقتی که رسمی شد، به مرور زمان که این سلجوق ها طرف غرب میان، قسمت های ایران امروزی و اناتولیا و ترکیه و به هر جایی که اینها رفتن، مذهب حنفی رسمی شد. وقتی که صفوی ها آمدن، یکی از علل به وجود آمدن صفوی ها مقابله با اینها بود، مقابله با ترکای عثمانی بود، مقابله با سلجوق ها بود. بنابراین به خاطر مقابله هر کاری که سلجوق ها و عثمانی ها میکردن، اینا باید برعکس از اون میکردن، چون اونها سنی بودن یا باید شیعه می بودن، چون اونها حنفی بودن اینا باید جعفری می بودن و غیره و غیره. به اساس است که شیعه که در ایران شما از اونها بودین یک ترکیب خاص است که هم بود سیاسی داره، هم بود تاریخی داره، هم بود مذهب تشکیل یافته داره، که البته در پهلوی از این، البته از تاریخ شما بهتر خبر دارید، وقتی که اینها مذهب شیعه رسمی اعلام قرار دادن، از روی احصایه‌ای که تاریخ‌دان‌ها به اشاره میکنند 65% مردم شیعه نبودن، سنی بودن و اونها به اصطلاح بله و به اصطلاح شیعه هایی که به اساس فرمان صفوی ها شیعه شدن، در واقع دو بار مسلمان شدن. مادیات را قربانی کنین، ازش گذشت کنین، اونها را از معادله بیرون بکشین تا بین شما و محبوبتان چیزی در میان نمونه. اینجاست که قرب واقعی صورت میگیره. تعبیر ما از قرآن است که وقتی که ابراهیم میخواست به خداوند نزدیک شود، نزدیکترین چیزی که برای او مطرح بود که در این مورد پسرش بود، او باید از معادله کشیده میشد و از معادله بیرون میرفت تا حائل در میان نباشه. میان عاشق و معشوق هیچ حائل نیست، تو خود حجاب خود حافظ از میان برخیز.